قسمت آخر سریال کلاهبرداران یا دغل‌بازان با یه صحنه پر از دلهره شروع میشه. ارتان رو توی سردخونه حبس کردن که یخ بزنه و بمیره. آدمای هدایت که خبر ندارن این پسر خود هدایته، هرچی ارتان جیغ میزنه و مشت میکوبه به در و فریاد میزنه منو از اینجا بیرون بیارین، جوابی که نمیگیره هیچ، تازه به جای کمک دمای اتاقو بیشتر پایین میبرن که کارش زودتر تموم بشه. همزمان تو ماشین ابراهیم صحنه پرتنشی با آسیا میگذره. ابراهیم میپرسه اگه شرایط فرق داشت و این اتفاقات نیفتاده بود ممکن بود عاشقش بشه؟ آسیا تو چشماش نگاه میکنه و میگه نه، هیچ وقت. ابراهیم از این جواب میشکنه، عصبانی میشه، شروع میکنه خطرناک رانندگی کردن و هر چقدر آسیا میخواد آهسته تر بره میگه آدمهای خوب همیشه له میشن، پس منم قصد ندارم آدم خوبی باشم. آسیا سعی میکنه آرومش کنه، بهش میگه تو آدم بدی نیستی، این رفتاراتو همش از روی خشمه و در همین حین یواشکی گوشی رو بر میداره و صدای صحبت کردنشون رو برای طاها برادرش میفرسته. هدایت با افرادش به سردخونه میاد و میگه کارش رو یکسره کنین. همون لحظه ارتان که در حال یخ زدنه و ذهنش درست کار نمیکنه، توی تصورش آسیا رو پشت میله ها میبینه و صداش میکنه. هدایت ناگهان صدای ارتان رو میشنوه و متوجه میشه این زندانی پسر خودشه. فریاد میزنه که در رو باز کنید، ولی متوجه میشن سیستم قفل شده و در رو باز نمیکنه. وحشت زده در رو میشکنه، بغلش میکنه و التماسش میکنه که به هوش بیاد و در حالی که بیهوش شده میبرنش بیمارستان. هدایت بالای سرش میره و میگه پسرم، من هنوز یه پدری بهت بدهکارم، باید کاری کنم منو ببخشی، خواهش میکنم به هوش بیا. طاها و اوندر صدایی که آسیا فرستاده رو میشنون و متوجه میشن آسیا پیش ابراهیمه. طاها زنگ میزنه، با اینکه ابراهیم میگه جواب نده، آسیا جواب میده و میگه ابراهیم منو دزدیده و بعد آدرس حدودی اونجا رو میده. اوندر فریاد میزنه که این طرف قاتله، حواست رو جمع کن که تحریکش نکنی. ابراهیم آسیا رو از ماشین پیاده میکنه و در حالی که دستش رو میکشه اون رو به خونه خرابه‌ای میبره. آسیا میگه میخوای چی کار کنی؟ میخوای منم بکشی؟ ابراهیم جواب میده که من اصلا اونجوری که تو فکر میکنی نیستم. آسیا میگه مگه تو خواهرم و کرایی رو نکشتی؟ ابراهیم در جواب میگه هدف من اونها نبودن، فقط یه اشتباهی اتفاق افتاد. آسیا داد میزنه که خواهرمو تو اوج جوونیش کشتی، میگه اشتباه شده؟ ابراهیم سعی میکنه آرومش کنه و میگه من به نسلیهان گفتم پیدات کنه، بهش گفتم تو رو به امارت باکیزاده بیاره، اینجوری هم تو رو به دست می آوردم هم تمام دارایی خاندان باکیزاده رو. ولی این وسط سر و کله ارتان پیدا شد. پسر داییم اومد و دلت رو به دست آورد. چیزایی که میخواستم رو ازم گرفت، مجبور بودم اونو از راه بردارم. ولی اون آدم احمقی که اجیر کردم این کارو بکنه، به جای ارتان ایرم و کرای رو کشت. یعنی اونها کاملا اتفاقی مردن. بعدش این وسط 2 جنازه و ارتان که بیهوش بود روی دستم مونده بود. تنها راهی که داشتم این بود که حداقل جرم قتل رو گردن ارتان بندازم. آسیا هم در نهایت عصبانیت یک کشیده محکم میخوابونه توی گوش ابراهیم و میگه خفه شو دیگه، نمیخوام چیزی بشنوم و بعد شروع میکنه به گریه کردن. ابراهیم تفنگش رو در میاره و رو به آسیا میگه باشه، بیا و راحتم کن، اگه اینجور آروم میشی. آسیا تفنگ رو میگیره و روی پیشونی ابراهیم میگذاره و بعد واقعا ماشه رو میکشه، اما شلیکی صورت نمیگیره. تفنگ ابراهیم خالی بوده. ابراهیم با لبخند میگه خب پس اگه فرصت کشتن منو داشته باشی از این کار دریغ نمی کنی. بعد دستای آسیا رو به صندلی میبنده و یه ویدیو ضبط میکنه که برای ارتان بفرسته با این پیام که یا پولی که میگم رو میدی و مدارک علیهش رو نابود میکنی یا دیگه هیچ وقت آسیا رو نمیبینی. توی امارت باکیزاده ها طاها برادر آسیا رو میبینیم که عصبانی وارد میشه و سر هما فریاد میزنه که پسرت خواهر منو دزدیده، قسم میخورم توی هر سوراخی توی استانبول باشه پیداش کنم و قبل از ارتان خودم مجازاتش کنم. هما جا میخوره ولی به طاها میگه این امکان نداره، از این خونه گم شو بیرون. بعد به پسرش زنگ میزنه ولی اون جواب نمیده.
از اون طرف توی بیمارستان هدایت رو مضطرب میبینیم بالای سر ارتان که از صدای هشدار نوار قلبی که به صدا اومده وحشت زده میشه و میره دکترها رو صدا میکنه. بالای سرش میان و با احیاء قلبی ضربانش رو برمیگردونن. همین موقع اوندر میاد بیمارستان که ببینه حال ارتان چطوره. هدایت رو که میبینه جریان ابراهیم رو بهش میگه و میگه خواهرزادتون اونی نیست که فکر میکنید، اون یه قاتله. هدایت جا میخوره و بعد اینکه از ماجرا خبردار میشه نقشه میکشه که یه جوری ابراهیم رو باهاش قرار بذاره. بهش زنگ میزنه و میگه بالاخره به دستش آوردی. ابراهیم میپرسه چیو به دست آوردم؟ هدایت میگه چیو میخواستی به دست بیاری؟ نام خانوادگی باکیزاده رو دیگه. وکیل گفته دادخواستمون تایید شده. ابراهیم در حالی که از شنیدن این حرف شوکه شده با خوشحالی از داییش تشکر میکنه. هدایت ادامه میده حالا دیگه میتونم اسم تو رو هم توی وصیت‌نامه‌ام بیارم. الان هم زنگ زدم بگم که تا 2 ساعت دیگه بیا دفترم تا کارهاشو بکنیم. ابراهیم با تعجب میگه الان بیام؟ هدایت جواب میده خب اگه نمیخوای که نه. ابراهیم میگه نه چیو نمیخوام، الان راه میافتم و میام. ولی در همین حین ارتان به هوش میاد و شروع میکنه آسیا رو صدا کردن. ابراهیم که یه صدای ضعیف میشنوه شاخکاش تیز میشه و میفهمه همه این حرفا نقشه است برای کشوندنش به اونجا و تحویل دادنش به پلیس. میره سراغ آسیا و بهش میگه 2 تا خبر دارم برات. یه خبر خوب و یه خبر بد. خبر خوب این که ارتان پیدا شده و پیش باباشه و خبر بد این که فهمیدن تو رو دزدیدم و حالا هم میخوان منو تو تله بندازن. این هم از دایی من. انتظار داری آدم خوبی باشم؟ آسیا میگه عاقبت گیر میافتی. ابراهیم به مادرش زنگ میزنه. هما در اولین حرفش میپرسه اون دختر پیش توه؟ ابراهیم جواب میده مامان خواهش میکنم هیچ سوالی نپرس، فقط وسایلت رو جمع کن و از خونه بزن بیرون. همین موقع هما فرای رو میبینه که داره با پسرش از خونه میرن. میپرسه توی این موقعیت کجا داری میری؟ فرای در جواب میگه تو دیگه عمه من نیستی. اون هدایت هم بابام نیست. پیوند خونی که بینمون نیست، پیوند قلبی هم که هیچ وقت نداشتیم. و بعد با پسرش سوار ماشین امیر میشن و میرن تا یه زندگی جدید رو شروع کنن. هما وسایلش رو برداشته و قصد داره از خونه خارج بشه که هدایت میرسه و جلوی رفتنش رو میگیره. میپرسه پسرت کجاست؟ هما میگه خبری ازش ندارم، در دسترس نیست. هدایت میگه داری دروغ میگی، خون پسرم روی دستای پسرته. بینشون بحث و دعوا شکل میگیره. بعد هدایت دست خواهرش رو میگیره میبره توی یه اتاق و در رو روش قفل میکنه. ارتان و ابراهیم بالاخره برای معامله قرار میذارن. ارتان پولی رو که ابراهیم خواسته آماده میکنه و به محل قرار میره و از ابراهیم میخواد در ازای پول آسیا رو آزاد کنه. اما ابراهیم از قبل برای ارتان تله گذاشته و به جای آسیا نسلیهان رو اونجا آورده و میخواد با این کار ارتان رو فریب بده. ارتان کیفهای پول رو از ماشین میاره و جلوی ابراهیم میندازه و میگه حالا نوبت توئه که آسیا رو تحویل بدی. اما ابراهیم در لحظه آخر ارتان رو هدف میگیره و آماده میشه تا بهش شلیک کنه که درست همین لحظه یه تک تیرانداز از روی ساختمان به سمت ابراهیم شلیک میکنه. گلوله به ابراهیم برخورد میکنه و همونجا روی زمین میفته و میمیره. بعد از این اتفاق ارتان با کمک هدایت آسیا رو پیدا میکنه. ارتان به محض اینکه آسیا رو میبینه خودش رو بهش میرسونه و اونو در آغوش میگیره. هر دوشون باورشون نمیشه که بعد از تمام این ناراحتی ها، درگیری ها و اتفاقات تلخی که پشت سر گذاشتن بالاخره دوباره به هم رسیدن. اشک توی چشماشون جمع میشه، همدیگر رو میبوسن و برای چند لحظه فقط همدیگر رو در آغوش میگیرن. اما همزمان در عمارت باکیزاده پلیس سراغ هما میاد. هما که راهی برای فرار نداشت توسط پلیس دستگیر میشه، بهش دستبند میزنن و با خودشون میبرنش. اما از طرف دیگه تاها پیش سیملا میره و متوجه میشه که سیملا بچهشون رو سخت کرده. تاها از این تصمیم به شدت ناراحت میشه و بینشون بحث شدیدی شکل میگیره. ولی سیملا تصمیم خودش رو گرفته و در نهایت رابطش رو با تاها تموم میکنه.
ارتان و آسیا که قبلا برای جدایی به دادگاه رفته بودن، اما حالا که دوباره به هم رسیدن تصمیم میگیرن درخواست طلاقشون رو پس بگیرن. ارتان به آسیا میگه درخواست لغو شد و حالا تو تا ابد زن منی. درست همون لحظه خبر میرسه پروانه وکالت ارتان برگردونده شده و از این به بعد دوباره به طور رسمی میتونه فعالیت کنه. بعد از این همه اتفاق و درگیری بالاخره اعضای خانواده دوباره کنار هم جمع میشن. در همین روزها هدایت تصمیم میگیره گذشته رو جبران کنه. اون با یک دسته گل به سر مزار کورای میره. میگه پسرم منو ببخش نتونستم ازت محافظت کنم، نتونستم برات پدری کنم. کمی بعد دخترهاش سیملا و فرای هم به اونجا میان. همونجا سیملا از هدایت میپرسه که اصلاً ما رو از کجا پیدا کردی؟ هدایت هم بالاخره پرده ای از گذشته ای برمیداره که تا حالا پنهان مونده بود. میگه سال 1999 وقتی برای کمک رسانی به زلزله همراه بنیاد خیریه‌شون اونجا بوده، بین آوارها چشمش به 2 دسته کوچیک میافته. خاک و سنگها رو کنار میزنه و ناگهان با 2 نفر روبرو میشه که از زیر آوار بهش خیره شده بودن. از اون لحظه شما رو فرزند خودم دونستم، بدون اینکه هیچ نسبت خونی بینمون وجود داشته باشه. سیملا که از شنیدن این حرفها متأثر شده از هدایت درباره کورای میپرسه. هدایت جواب میده کورای رو پدر و مادرش توی بیمارستان رها کرده بودن و من همونجا پیداش کردم و تصمیم گرفتم بزرگش کنم. بعد ادامه میده من دستورات لازم رو به وکلا دادم، ولی ازتون میخوام این عمارت رو برای بچه‌ها وقف کنین. دوست دارم بچه‌ها اینجا بازی کنن و شادی کنن. بعد از مدت‌ها دلخوری و کینه بالاخره هر 3 نفر تصمیم میگیرن گذشته رو کنار بذارن، دخترها پدرشون رو میبخشن و با هم آشتی میکنن. هدایت هم از دختراش عذرخواهی میکنه و قول میده اشتباهات گذشتش رو تا جایی که بتونه جبران کنه. از طرف دیگه پرونده هدایت هم بالاخره به نتیجه میرسه. قاضی اعلام میکنه کاری که هدایت برای قتل قدیر انجام داده غیر عمد و در شرایطی بوده که برای محافظت از خودش مجبور به این کار شده. به همین دلیل هدایت از اتهام قتل تبرئه میشه. حالا بعد از مدتها عمارت دوباره به روزهای خوبش برمیگرده. همه اعضای خانواده دور هم جمع میشن و یک مهمونی بزرگ برگزار میکنن. در این مهمونی ارتان و آسیا تصمیم میگیرن دوباره زندگی مشترکشون رو از سر بگیرن و با هم ازدواج کنن. از طرف دیگه تاها دوباره سراغ سیملا میره و به نظر میرسه این 2 نفر تصمیم گرفتن یک بار دیگه به رابطهشون فرصت بدن و از نو شروع کنن. اما این تنها اتفاق عاشقانه این مهمونی نیست. امیر جلوی همه زانو میزنه و از فرای خواستگاری میکنه. فرای هم پیشنهاد ازدواجش رو قبول میکنه و همه مهمونا با خوشحالی براشون دست میزنن. و در نهایت بعد از تمام خیانت‌ها، درگیری‌ها، جدایی‌ها و اتفاقات تلخی که در طول داستان دیدیم، بالاخره نوبت به پایان خوش ارتان و آسیا میرسه. ارتان و آسیا یک عروسی با شکوه برگزار میکنن و رسما دوباره زن و شوهر میشن. و بعد از اتفاقات سختی که پشت سر گذاشتن بالاخره به هم میرسن. و اینجا پرونده سریال کلاهبرداران هم برای همیشه بسته میشه. داستانی که پر بود از کلاهبرداری، خیانت، رازهای خانوادگی، انتقام و البته عشق. تشکر ederim. Baba. Gel bakayım burada. Kızım, canım. Memlekette sabah olmuş, güller uyanmış sessizce, rüzgar eski sokaklarda bir şarkı söyler gizlice. Dağların üstünde ışık, vadilerde ince bir ses, yüreğim seni çağırıyor, dönüyorum sana bu kez.
Başımı koyup omzuna, dinleneyim sevginde. Bağlarında üzüm kokar, bahçelerinde kuşlar var. Bir yudum suyun yetiyor kalbimde Açan yaraya. Geçmişi rüzgara verdim, kırgınlıklar uzaklarda. Seninle yeni bir sabah doğsun artık hayatımda. Geliyorum, bekle beni. Bir bahar var içimde. Başımı koyup omzuna, dinleneyim sevginde. Sokaklarda gençler güler, eski aşklar yeniden doğar. Her köşede başka bir umut, her kalpte yeni bir bahar. Bir sayfa daha açalım, eski günleri geride bırakalım. Sen elimi tuttuğun zaman hayata yeniden sarılalım. Geliyorum, bekle beni. Bahar düşmüş yollarıma, seninle yeniden başlamak hayatılmış kaderine. La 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 la. Bahar gelir sessizce,